اکثر منتقدین یادداشت‌های زیرزمینی رو جوابیه‌ای به رمان معروف چرنیشفسکی با عنوان چه باید کرد می‌دونستند. بعد از بازگشت داستایوسکی از تبعید، چرنیشفسکی با نفوذترین نویسنده جناح رادیکال سوسیالیست بود و داستایوسکی بعد از تأسیس ورمیا در مبارزش با افراط‌گرایی حمله‌های متوجه این جناح کرده بود. مثلا با نظر چرنیشفسکی که معتقد بود حقیقت پدیده‌ها همیشه از تصویر هنریشون زیباتره مخالف بود و روش علمیش رو پاسخگوی همه چیز نمیدونست. در حقیقت میشه یادداشت‌های زیرزمینی رو یک اثر ضد اوتوپیایی دید. اوتوپیایی که چرنیشفسکی در رمانش ساخته بود و چند نسل از رادیکال‌های روسیه از جمله لنین رو تحت تأثیر قرار داده بود. داستایوسکی با هوشمندی خاص خودش آینده روسیه‌ای رو که بر پایه خردگرایی استواره می‌بینه و اعلام خطر می‌کنه. چون اگر قرار باشه همه چیز با قوانین علمی و 2 تا 4 تا توضیح داده و طبق اونها عمل بشه، از انسان چیزی جز موجودی قابل پیشبینی که در چارچوب قوانین طبیعت و ریاضیات عمل میکنه باقی نمیمونه. موجودی که میشه همه رفتارهاش رو فهمید، توضیح داد و پیشبینی کرد. در دوران داستایوسکی با توسط به آرای شارل فوریه فیلسوف فرانسوی، پیشرفت‌های فنی و جامعه شناسی که در حال شکل‌گیری بود، ساخت جوامعی دنبال میشد که در اون انسان‌ها کاملاً کنترل شده، قابل پیشبینی و در جهت خیر همگانی باشند. نماد این جامعه ایدئال و مهندسی شده کریستال پالاس بود. بنایی که داستایوسکی در سفر اولش به اروپا اون رو دیده و گویی از آینده بشر ترسیده بود. این شاهکار معماری و مهندسی تماماً از شیشه و چدن ساخته شده بود و چرنیشفسکی این قصر بلورین رو نماد آینده ایدئال بشر میدونست. قهرمان زن رمان چه باید کرد در خواب و رویا قصر شیشه‌ای رو به مثابه بهشت مردمان آینده میدید که کار کردن در اون خوشاینده و دستمزد و پاداش عادلانه و به وفور تقسیم میشه. این قصر شیشه‌ای در واقع همون ساختمان کریستال پالاس لندن بود و نمادی از مدرنیته اروپایی. به عبارت دیگه جامعه باید با حد اکثر توانش کار کنه و بیشترین سود و فایده رو به دست بیاره. داستایوسکی معتقد بود این دیدگاه باعث شکست اخلاقی و از دست دادن وجدان جامعه میشه. چرنیشفسکی که از پیروان فلسفه فایده‌گرایی بنتام و بعدتر جان استوارت میل بود، اعتقاد داشت منفعت‌گرایی و لذت شخصی برای انسان از هر چیزی مهمتره. اما داستایوسکی میگه موضوع به این سادگی‌ها نیست و نمیشه نیاز انسان به ابراز عشق که با از خودگذشتگی همراه رو با منفعت‌گرایی منطبق دونست. مثلا در یادداشت‌هایی از خانه مردگان از انسان‌هایی حرف میزنه که رسالتشون در زندگی کمک به بخت برگشتگان و بینوایان بود و به راحتی از خود و آسایش و امنیتشون گذشته بودند. به قول داستایوسکی نمیشه در پی منفعت شخصی بود و همزمان دیگران را هم واقعا دوست داشت. همینجاست که جامعه با شکست اخلاقی مواجه میشه. داستایوسکی معتقد بود کل تاریخ بشر گزارشی است از غیر منطقی بودن بشر. انسان شاید عشق به ساختن داشته باشه، اما تمایل به ویران کردن هم داره. انسان به زعم مرد زیرزمینی موجودی سبکسر و بی‌بصیرته و شاید به جای هدف این مسیری که به هدف میرسه براش جذابه. داستایوسکی معتقد این زیبایی است که به زندگی بشر هدف میبخشه. هنر همونقدر برای ادامه حیات بشر ضروریه که نوشیدن و خوردن. و انسان زیبایی رو بی هیچ قید و شرطی و صرفاً به خاطر خود زیبایی میپذیره. البته نمیشه در این اختلاف نوع نگاه این دو به غرب رو نادیده گرفت. چرنیشفسکی معتقد بود اندیشه غربی قادر به نجات روسیه است، اما داستایوسکی اندیشه وارداتی رو نمیپذیره و معتقد به روسی کردن این اندیشه هاست. مقارن با طرح این مسائل از سمت داستایوسکی، کارل مارکس و نیچه هم حملات سنگینی را علیه مدرنیته شروع کرده بودند. مثلا مارکس در کاپیتال می‌نویسه در مدرنیته بورژوایی هر آنچه استوار و برقرار است متزلزل و بی‌ثبات می‌گردد. داستایوسکی معتقد بود امثال چرنیشفسکی ایدئولوژی اشتباهی را دنبال نمی‌کنند، بلکه خبر از به وجود اومدن چنین جوامعی برای روسیه و جهان می‌دادند.
این همون دیواریه که بارها در رمان بهش اشاره میشه و نماد علوم طبیعی، قوانین طبیعت، ریاضیات و خردگراییه. در حقیقت دیوار نمادی متناقضه. یعنی برای این بنا شده که انسان زندگی بهتری داشته باشه، ولی در عمل فردیت انسان رو نابود میکنه و ارادش رو میکشه. درسته که ساخت این جوامع اوتوپیایی با همه درد و رنج‌هایی که به بشر تحمیل کرد ممکن نشد، اما طرفداران ساخت این جوامع رو مایوس نکرد. احتمالاً شاید به این خاطر که فکر میکنن با کنترل بیشتر میتونن جلوی وقوع دوباره چنین فجایعی رو بگیرن. اما توجه نمیشه که همین ساخت جامعه کاملاً عقلانی و بهشتی موعود بر پایه خردگرایی بود که سبب این فجایع شد. امروزه هم تلاش دارن با استفاده از علوم مثل اقتصاد رفتاری و با تجزیه و تحلیل رفتارهای روزمره انسانها به این جوامع نزدیک بشن تا حلقه نظارت‌ها رو تنگتر و میزان کنترلشون بر انسانها رو بیشتر کنن. طرح این مسائلی که داستایوفسکی رو برای من جذاب میکنه. انسانی که به نظر میرسه هنوز حرفای زنده و کاربردیه و باید بهشون فکر کرد. داستایوفسکی تا اینجا خردگرایی رو نفی میکنه و نشون میده توسل به عقل و نفی اراده آزاد نه تنها راهگشا نیست، بلکه به جبرگرایی، عدم پذیرش مسئولیت و بیعملی منجر میشه. مرد زیرزمینی به خوبی به این نتایج آگاهه. برای همین دنبال راه دیگه‌ای میگرده اما پیداش نمیکنه. داستایوفسکی این جستجوی مرد زیرزمینی به دنبال راه دیگه که همون ایمان یا تقدیرگرایی است رو به خوبی در رمان مخفی کرده. یکی از نشانه‌ها رو قبلتر گفتم. جایی که به وضوح از زبان مرد زیرزمینی میشنویم که دنبال راه دیگه است و اگه پیداش میکرد میتونست از زیرزمین یا همون برزخش بیرون بیاد. نشانه دوم استفاده از ادبیات اعترافی است. داستایوفسکی با انتخاب ادبیات اعترافی قصد داره نیاز مرد زیرزمینی به ایمان رو نشون بده. اعتراف در سنت کلیسایی در برابر خدا انجام میشه و نشان از پشیمانی فرد داره. اما مرد زیرزمینی که به وجود خدا باور نداره و البته لذتی رذیلانه از پشیمان نبودنش میبره، برای انسانها اعتراف میکنه. و چون برای انسانها اعتراف میکنه، لاجرم دروغ میگه. مرد زیرزمینی بارها گفته‌های خودش رو زیر سوال میبره و دروغ بودنشون رو آشکار میکنه. مثلا مینویسه آخر ظرف 1 دقیقه با شم خبیثانه‌ام در میابم که همه‌اش دروغ بوده. دروغ محض، فریبی تنفرانگیز و پست. همه این پشیمانی، التماس و زاری، قول دادن و آدم شدن دروغ بوده. وقتی مرد زیرزمینی به خدا پشت میکنه و به مردم اعتراف میکنه، یعنی به هیچ وجه حاضر نیست خردگرایی رو کنار بگذاره و خودش رو به ایمان تسلیم کنه تا اعترافاتش راست و صادقانه باشن. و اینجاست که تناقض‌گویی مرد زیرزمینی خودش رو نشون میده. از یه طرف خردگرایی رو نفی میکنه و نیازش به ایمان رو نشون میده، از طرف دیگه نمیتونه ایمان رو بپذیره چون عقلش بهش این اجازه رو نمیده. مرد زیرزمینی بارها اشاره میکنه که برای خودش مینویسه، نه برای مخاطب، و کار خودش رو اینطور توجیه میکنه که این نحوه نوشتن براش آسون تره. همین توجیه نشون دهنده اینه که میخواد اعترافاتش خواننده‌ای داشته باشه، ولی مرد زیرزمینی عاجز از ارتباط با دیگرانه و از طرفی خدا رو هم رد کرده. پس در نتیجه از ارتباط با هر دو محروم شده. به نوعی داستایوفسکی اینجا دوباره تئوری بازگشت به مردم و وابستگی به خاک رو مطرح میکنه و میگه بدون قبول خدا ارتباط با مردم هم ممکن نیست. نکته دیگه در مورد اعتراف بخشیده شدنه. هدف مرد زیرزمینی از نوشتن این اعترافات اینه که احساس گناه میکنه و به دنبال بخششه و چون اعتقادی به خدا نداره سعی میکنه بخشش رو از انسانها طلب کنه. ما بارها این طلب بخشش رو از زبون مرد زیرزمینی میشنویم. خصوصا در انتهای رمان جایی که به دنبال لیزا میره و مینویسه اصلا چرا دارم دنبالش میدوم؟ چرا؟ برای اینکه خودم را پیش پایش بیاندازم، از پشیمانی زجه بزنم، پایش را ببوسم و ازش بخشش بخواهم. اما چون نمیتونه صادقانه اعتراف کنه، نمیتونه طلب بخششم بکنه. از طرف دیگه اعتقادش به جبرگرایی که ریشه در خردگرایی یا قوانین طبیعت داره، بهش اجازه نمیده که قبول کنه واقعا گناهکاره. مثلا مینویسه گویا خود ماییم که تقصیرکاریم.
هرچند باز هم به وضوح مشخص است که هیچ تقصیری نداریم. وقتی اراده آزاد و حق انتخابی نباشه و همه چیز جبرگرایانه شمرده بشه، مسئولیتی هم وجود نداره. اینجاست که تناقض خودش رو نشون میده. یعنی راوی به خاطر حس گناهش نیاز به بخشیده شدن داره، اما واقعا خودش رو گناهکار نمیدونه. چون اگه درست نگاه کنه میبینی که این انتخابهاش نبوده که سبب اشتباهاتش شده، بلکه جبر طبیعت یا قانون ریاضی بوده و کار دیگه ای نمیشد انجام داد. به همین خاطر هم است که امکان هر گونه اصلاح رو رد میکنه. داستایوفسکی در تفسیری درباره رمان اشاره میکنه که مرد زیرزمینی با تیپ آدم‌های زیادی پیوندهایی داره، اما دقیقاً از چنین الگویی پیروی نمیکنه و مینویسه آدم‌های زیادی آلترناتیوی دارند و امکان اصلاحی، و آن هم این که به زیادی بودن خود پایان دهند. چرا که نمونه‌های فوق‌العاده‌ای هست که نشان می‌دهد چطور باید زیست. در حالی که آدم‌هایی نظیر آقای پارادوکسالیست یادداشت‌ها اجازه تغییر نمی‌دهند. تراژدی زیرزمین در رنج و خودکشی خوابیده. تراژدی زیرزمین در آگاهی از وضعیت بهتر و در عین حال عدم امکان دستیابی به آن نهفته است. در یک کلام تراژدی زیرزمین در آن است که فلاکت را بپذیریم و همه را یکسان فرض کنیم و بگوییم اساساً اصلاح ارزشی ندارد. تیپ آدم‌های زیادی تیپی بود برای قهرمانان آثار نویسندگان دهه‌های 40 و 50 قرن 19 روسیه که قابلیت‌های قابل ملاحظه‌ای داشتند، اما نمیتونستند در عرصه رسمی روسیه حضور فعالی داشته باشند. جوانانی فرهیخته یا اصطلاحاً غرب زده که نمیتونستند در سیستم دولتی کار کنند و نه با توده مردم ارتباطی داشته باشند. اکثراً اصل و نسبی اشرافی داشتند، اما اشرافیگری رو طرد می‌کردند. اینها یا در نهایت جذب حکومت می‌شدند یا منزوی. در هر دو صورت نتیجه یکی بود. تبدیل به آرمانگراهایی می‌شدند که صرفاً نظاره‌گر وقایع بودند. آدم زیادی دقیقاً نمی‌دونه چه کار باید بکنه. پس در نتیجه هیچ کاری نمی‌کنه و انفعالش باعث میشه به این نتیجه برسه که در اجتماع هیچ چیز تغییر نخواهد کرد. نمونه این آدم زیادی رو میشه در شخصیت آبلوموف رمان گانچاروف دید. اما ضد قهرمان داستایوفسکی تفاوت‌هایی با تیپ آدم زیادی داره. اشرافی نیست. پدر و مادر خودش رو در کودکی از دست داده و توسط اقوامش در فقر بزرگ شده. مرد زیرزمینی کارمندی دونپایه است که به زعم خودش انسانی متمدن، مترقی و فهمیده است و به همین خاطر بزدل و بردصفته. چرا که این قانون طبیعته که انسان‌های مترقی و فهیم بزدل و بردصفت باشند. تنها احمق‌ها جسور و جری هستند. مرد زیرزمینی کسیه که توسط دیگران نادیده گرفته میشه، تنهاست، دوستی نداره، به خاطر معلوماتش در دیگران به دیده تحقیر نگاه میکنه، اما در عوض گمان میکنه دیگران هم به او به همین صورت نگاه میکنن و ازش نفرت دارن. مرد زیرزمینی تلاش میکنه در عین ارتباط با دیگران عزت نفسش رو حفظ کنه و هویت داشته باشه، چرا که تنهاییش به ملال ختم شده. اما همونطور که میگه عاجز از ارتباط با دیگرانیه که تحقیرشون میکنه. در نتیجه به رویا یا به قول خودش به امور زیبا و والا پناه میبره. اما این رویا بافی هم نمیتونه به مدت طولانی ارضاش کنه و دوباره نیاز پیدا میکنه با مردم در ارتباط باشه. این تلاش برای ارتباط با دیگران رو داستایوفسکی در قسمت دوم رمان در قالب چند اپیزود شرح میده. با رد خدا و به دنبال اون عدم ارتباط با مردم، تنها راهی که برای مرد زیرزمینی باقی میمونه اینه که خودش در جایگاه خدا بنشینه و به خودش اعتراف کنه. نشونه‌هایی از این تلاش در رمان وجود داره، مثل نحوه برخورد با خدمتکارش وقتی میگه ارباب اینطور اراده کرده، یا طی نطقی برای لیزا که سعی داره به رستگاری برسوندش. اما در این امر هم شکست میخوره. در ابتدا برای لیزا نقش خدا رو بازی میکنه و تبدیل به قهرمان زندگیش میشه، اما خودش به خوبی میدونه که اینطور نیست و اعتراف میکنه که لیزا قهرمان رمانه و خودش خصلت‌های ضد قهرمان رو در خود جمع کرده. چون انگاره انسان خدا در دید داستایوفسکی چیزی جز شیطان یا اهریمن نیست. مسئله‌ای که در رمان شیاطین یا اهریمنان به تفصیل بهش پرداخته. اما تفاوت اصلی مرد زیرزمینی یا شاید برتری اصلیش نسبت به همنسلاش
اینه که اون به وضعیتی که گرفتارش شده واقفه و از مردان عمل اما بی‌اندیشه اطرافش زنده تره. هم نسل‌های مرد زیرزمینی به چیزی ایمان ندارن، اما متوجه نیستن که راه خردگرایی و منطق چیزی جز نابودی بشر نیست. اونجا که میگه به عبارتی شاید هدف همان راه و فرایند حیات باشد، نه مقصد خاصی که چیزی نیست جز یک مشت فرمول ریاضی و 2 تا 4 تا. آخر 2 تا 4 تا که زندگی نیست عزیزان، آغاز مرگ است. حداقلش این است که انسان به نوعی از این 2 تا 4 تا ترسیده است. آخر احساس می‌کند وقتی آن را پیدا کند دیگر چیزی برای جستجو ندارد. کارگر جماعت بعد از اینکه کارش تمام شد مزدش را می‌گیرد، می‌رود میخانه و بعد هم جنجال راه می‌اندازد و دست آخر می‌افتد زندان. اینطوری تا 1 هفته سرش گرم می‌شود. اما آدمیزاد چه کند؟ کجا برود؟ هم نسل‌های مرد زیرزمینی که با شدت و حدت به خردگرایی و توانایی عقل بشر برای ساخت بهشتی زمینی باور داشتند و اون را حتی ناگزیر می‌دیدند، تمایلی نداشتند که وضع وخیمی که دوچارش هستن رو درک کنند و علاقه‌ای هم نداشتند که کسی اون رو براشون یادآوری کنه. اینها همونایی بودند که بعدها کسانی مثل استالین، هیتلر و ترومن با تعصیب تفکراتشون و برای ساخت بهشتی زمینی بزرگترین جنایات علیه بشریت را انجام دادند. مرد زیرزمینی خطاب به هم نسلاش و احتمالاً نسل‌های بعدی و حتی نسل ما می‌نویسه: همه ما کم و بیش از زندگی رو گردانده ایم و همه ما میلنگیم. حتی به قدری از زندگی فاصله گرفته ایم که وقتی با آن مواجه می‌شویم یخ می‌زنیم و وقتی به یاد ما می‌آورند که زندگی چیست، تاب نمی‌آوریم. به جایی رسیده ایم که زندگی زنده واقعی را کار و چیزی در مایه‌های خدمتی سنگین تلقی می‌کنیم و با خودمان توافق کرده ایم که بر اساس کتاب‌ها زندگی کردن بهتر است. گاهی خودمان هم نمی‌دانیم که چرا دور خود می‌چرخیم و در پی چه هستیم و چه می‌خواهیم. اگر خواسته و بهترین آرزومان هم برآورده شود، حتی می‌توانم بگویم حالمان به جای بهتر شدن بدتر می‌شود.